اتفاقاً پرونده برای همین هم توی ایتالیا کلی سر و صدا کرده بود. یعنی شما تصور کنید یک خانواده کامل همراه با حیوان خونگیشون نیست و نابود شدند. اما دادستان عمومی پرونده یعنی آقای آنتونیو دی پیترو معتقد بود که این پرونده یک پرونده مفقودی نیست، بلکه یک پرونده جناییه. سلام به کلچینچی من الی هستم. اینجا هم که با هم چای بخوریم و پرونده جنایی بررسی کنیم. پس لطفاً لیوانای چایتون رو بریزید. این لیوان چای من. امروز راجع به چای باید یه چیزی بهتون بگم. پرونده امروز یکم نمیشه باهاش چای خورد. برای همین سعی کنید که چایتون رو تون بخورید و از اونجای پرونده به بعد که نمیشه چای خورد بهتون هشدار میدم که چایاتون رو بذارید کنار، چون حالا بعدن خودتون میفهمید. قبل از شروع پرونده ازتون میخوام که لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید و برای دوستاتون هم بفرستید. داستان پرونده امروز انقدر عجیبه که میتونیم ازش یک فیلم نتفلیکسی در بیاریم. امروز در مورد خانواده‌ای صحبت میکنیم به نام خانواده کارتا. خانواده تشکیل شده از جوزپه کارتا، پدر خانواده متولد سال 1936 که صندوقدار یک شرکت بزرگ بود. همسر اون خانم مارتا کتسی متولد سال 1939 خانه‌دار که این زوج در شهر پارما در ایتالیا زندگی می‌کردند. این خانواده 2 فرزند داشتند. فرزند ارشد یعنی فردیناندو 26 ساله و پسر کوچکتر نیکولا 23 ساله. خب فردیناندو توسط همه یک پسر درونگرای خجالتی توصیف میشد که ترجیح میداد که احساساتش رو درون خودش نگه داره. برادر اون یعنی نیکولا که 23 سال داشت متاسفانه درگیر اعتیاد به مواد مخدر بود و گذشته خیلی خوبی در پشت سرش نداشت. به خصوص که اون اواخر هم کشف کرده بودند که نیکولا ناقل ویروس اچ. پس با این شرایط خاصش احتیاج داشت که خانواده به سلامتی و به خودش توجه ویژه‌ای داشته باشه. در آگوست سال 1989 خانواده تصمیم میگیره که به یک مسافرت توریستی و جهانگردی بره. خانواده یک کمپر خریده بود، از این ماشین هایی که خونه سیار هم هستند تا بتونند به سفر طولانی خودشون برند. اول میخواستند به فرانسه برند، بعد از اون به اسپانیا و در انتها به مراکش. تو این سفر پسر کوچکتر خانواده یعنی نیکولا پدر و مادرش رو همراهی میکرد و پسر بزرگتر یعنی فردیناندو با اونها نمیرفت، چون پسر آرومتری بود و مشکلی ایجاد نمیکرد. تصمیم میگیره که در خونشون بمونه. خانواده قرار بود که حدود 1 ماه در تعطیلات باشند، یعنی 5 آگوست راه بیفتند و آقای جوزپه به سر کارش گفته بود که در روز 28 آگوست از تعطیلات برمیگرده و سر کار میاد. خانواده به تعطیلات میرند و روز 28 آگوست فرا میرسه، اما آقای جوزپه کارتا سر کار حاضر نمیشه. خب برای همکاراش خیلی عجیب بوده. انتظار داشتن که بعد از 1 ماه از سفر خانوادگی برگشته باشه. بعد از اینکه چند روز میگذره آقای جوزپه همچنان سر کار نمی اومده. از طرف دیگه خاله خانواده یعنی خواهر خانم مارتا نگران خواهرش میشه و چند بار به خونه کارتاها سر میزنه تا خواهرش رو ببینه، اما هیچ خبری از اون و خانواده‌اش پیدا نمیکنه. اینجوری میشه که بعد از گذشت روزها در 3 سپتامبر همه نگران میشن و تصمیم میگیرند که با مقامات پلیس یا اداره کارابینیری تماس بگیرند. از لحظه‌ای که مقامات متوجه میشند که کل یک خانواده کامل ناپدید شدند، تمام نیروهاشون رو بسیج میکنند تا خانواده کارتا رو پیدا بکنند. از طرف دیگه رسانه‌ها متوجه خبر مفقودی شده بودند و همه مخصوصاً رسانه‌ها و مطبوعات میخواستند بدونند که خانواده کجاست. قسمت مرموز این قضیه اینه که فردیناندو پسر اول خانواده که با اونها به مسافرت هم نرفته بود ناپدید شده بود. یعنی کجا میتونست باشه؟ آیا با خانواده‌اش بود؟
از طرف دیگه قسمت دیگه مرموز این پرونده که حیوان خانوادگی خانواده کارتا یعنی گربهشون هم ناپدید شده بود. یعنی شما تصور کنید یک خانواده کامل همراه با حیوان خونگیشون نیست و نابود شدند. با پوشش سنگین رسانه‌ای که روی این پرونده مفقودی بوده، بعد از چندین ماه بالاخره در 19 نوامبر ماشین کمپر خانواده رو در یک پارکینگ مترو در شهر میلان پیدا می کنند. در نزدیکی خیابون ویارتوزا. اما داخل این کمپر هیچ اثری از خانواده نبوده، هیچ سرنخی پیدا نمی کنند و پیدا شدن این ماشین فرضیات و شایعات زیادی به وجود میاره. درسته که هزاران شایعه حول محور ناپدیدی خانواده کارتا میگشته، اما یکی از این شایعات از همه معروفتره. بعضیا میگفتند که خانواده کارتا به کارائیب نقل مکان کردند تا یک زندگی جدید رو اونجا آغاز کنند. از اونجایی که پدر خانواده 2 روز بعد از عزیمتشون از بانک 2 چک سنگین 4 میلیون لیری که اون زمان واحد پول ایتالیا لیر بوده گرفته بود، همه فکر میکردند که تمام پولاشون رو برداشتند و یک مهاجرت خودخواسته انجام دادند. انگیزه این ناپدیدی بین مردم پسر کوچیکتر خانواده بود که خب احتیاط داشت و خانواده شاید میخواستند اون رو از محیط ناسالمی که درگیرش بود دور بکنند. پس لابد پسر بزرگترشون رو برداشته بودند و همراه گربهشون به کارائیب رفته بودند و در مناطق استوایی داشتند زندگی جدیدشون رو انجام میدادند. یعنی انقدر عجیب و عجیبتر میشه این شایعه که یک سری مردم بودند که معتقد بودند خانواده کارتا رو در کارائیب دیدند که داشتند حموم آفتاب میگرفتند. اما دادستان عمومی پرونده یعنی آقای آنتونیو دی پیترو معتقد بود که این پرونده یک پرونده مفقودی نیست، بلکه یک پرونده جناییه. اما از اونجایی که هیچ سرنخی نداشت، نمیتونست هیچ کیفرخواستی بنویسه و نمیتونست هیچ کسی رو مظنون قرار بده. به طرز عجیبی این پرونده ناپدیدی خانواده برای مدت 9 سال حل نشده باقی میمونه. اتفاقاً پرونده برای همین هم توی ایتالیا کلی سر و صدا کرده بود. تصور کنید که یک خانواده 4 نفره کامل همراه با حیوان خونگیشون برای حدود 10 سال 9 سال آب شدند و توی زمین رفتن تا اینکه در 20 نوامبر سال 1998 یک اتفاقی میفته. خب برای روایت این قسمت پرونده باید به انگلستان بریم، به شهر لندن. در 20 نوامبر ماشینای پلیسی که در حال گشت زنی بودند یک ماشین ون پونی اکسپرس رو برای اینکه جای بدی پارک کرده بود جریمه راهنمایی و رانندگی میکنند. پلیس ها از مردی که پشت فرمون بود کارت شناسایی میخوان و بعد به ادارشون برمیگردن. زمانی که توی مرکز بودند یکی از افسران انگلیسی تصمیم میگیره که مردی رو که چند ساعت پیش جریمه کردند رو بیشتر کنترل بکنه، چون به نظر اون رفتار مرد یکم مرموز و عجیب غریب می اومد. پس افسر پلیس میشینه، رسید برگه جریمه رو از جیبش در میاره و اسم مرد رو میخونه تا توی پایگاه داده هاشون جستجو بکنه. آقای آنتونیو فردیناندو کارتا. پلیس انگلستانی زمانی که نتایج جستجوش رو میبینه واقعا شوکه میشه. در پایگاه داده های اونها پلیس اینترپل خانواده کارتا رو نه تنها فقط فردیناندو، تمام خانوادهش رو جزو مفقودی ها ثبت کرده بود. این افسر پلیس باورش نمیشد که فقط با یک جریمه ساده موفق شده یک فرد به این مهمی، یک مفقودی بزرگ رو پیدا بکنه. پس با اینکه باورش نمیشد، پلیس انگلستان با مقامات ایتالیا تماس میگیره و خبر رو بهشون میده. بعد از این خبر بلافاصله دادستانی پارما پرونده رو دوباره به دست میگیره، پرونده مفقودی رو، و اینطوری مشخص میشه که آقای فردیناندو برای تمام این سالیان خارج از کشور زندگی کرده و اتفاقا توی انگلستان زندگی خوبی داره. یک شغل معمولی با پونی اکسپرس کار میکنه و حتی یک خونه خوشگل در حومه شهر اجاره کرد و کلا یک زندگی عادی و خیلی روی روال داره. از اونجایی که مطبوعات هم از این باز شدن دوباره پرونده مطلع شده بودند،
یک کارگردان تلویزیونی به نام پینو رینالدی به لندن پرواز میکنه تا بتونه از این خبر یک ویدیویی ضبط کنه یا اگر بتونه یک مصاحبه‌ای با آقای فردیناندو انجام بده. قبل از پرواز خود آقای پینو با آقای فردیناندو تماس میگیره و ازش میپرسه که آیا آماده است که باهاشون یک مصاحبه انجام بده و بعد پشت گوشی ازش میپرسه که آیا از خانواده‌اش خبری داره. فردیناندو پشت گوشی میگه نه، راجع به خانواده‌اش چیزی نمیدونه و خودش هم سالیان ساله که داره دنبالشون میگرده، اما حاضره که در این مصاحبه تلویزیونی شرکت بکنه چون این صحبت در تلویزیون زنده رو در برابر نیمی از ایتالیا یک فرصتی میبینه تا بتونه از مردم یک درخواستی بکنه. خب نفس همه مسلماً توی کشور بند اومده بود. همه خیلی کنجکاو بودند تا بدونند چه درخواستی از کل ملت داره و کلاً خانواده کارتا کجاست. فردیناندو در گزارش تلویزیونی تعریف میکنه که در تابستون سال 98 زمانی که با خانواده‌اش به تعطیلات نرفته بود، خودش شخصاً به یک تعطیلات تنهایی به خارج از کشور رفته و میخواسته که تمام تابستون رو اونجا بمونه. کمی بعدتر از طریق مطبوعات و رسانه ها متوجه میشه که خانواده‌اش ناپدید شدند و از اونجایی که در شوک و ترس بوده و کلاً آدم درونگرایی هم هست و از طرف دیگه نمیخواسته تمام کنجکاوی بستگان و مقامات متوجه اون بشه یا حتی به خودش مظنون بشن، تصمیم میگیره که حالا که خانواده‌اش ناپدید شدند خودش هم ناپدید بشه و بدون تعارف گفته اگر خانواده‌اش در شهر پارما نیستند خودش هیچ وابستگی به این شهر نداره. پس تصمیم میگیره که مستقیما به سفرش ادامه بده. اول به کانادا میره، بعد از اون به ایالات متحده میره و بعد از چند ماه که اونجا زندگی میکرده تصمیم میگیره که برای اقامت دائمی لندن رو انتخاب کنه. میگه اونجا موفق شده که یک کار جدید تو پونی اکسپرس پیدا کنه و یک خونه خوشگل هم اجاره کنه. همونطور که داشتن باهاش توی برنامه زنده تلویزیونی مصاحبه میکردند، یک سری از عکس‌های قدیمی خانواده‌اش رو هم نشون میدادند، چه برای تازه کردن حافظه مردمی که داشتن تماشا میکردند برنامه رو، چه برای قشنگ شدن برنامه تلویزیونیشون. اما چند دقیقه بعد فردیناندو با دیدن یک سری از عکس‌ها که مشخص نبوده کدوم عکس‌ها بودن دقیقاً، یهو ساکت میشه، میره تو خودش، خیلی آروم فکر میکنه، بدنش کاملا منقبض شده و بعد از چند لحظه دوباره شروع میکنه به صحبت کردن، اما انگار یک آدم دیگه شده و مودش کاملا عوض شده و بعد از اون جمله‌ای میگه که هیچ کس انتظار شنیدنش رو در یک برنامه زنده تلویزیونی نداشت. فردیناندو میگه من بودم که اونها رو کشتم و الان فکر میکنم که زمان مناسبی برای گفتنشه. بهتره که بالاخره این فشار و سردرگمی و سنگینی رو یک نقطه پایان بگذاریم. شما فکر کنید که چقدر همه مخاطبان برنامه زنده شوکه شدن تو این لحظه و آقای پینو رینالدی مصاحبه کننده میگه که انگار یک سدی درون فردیناندو بود که اون سد در اون لحظه شکست. بعد از اون فردیناندو شروع میکنه به نانستاپ صحبت کردن و انگار دیگه هیچ کس نمیتونسته از حرف زدن متوقفش کنه. مثلا به مصاحبه کنندش میگه میدونی من چند بار به پدر و مادرم شلیک کردم؟ زمانی که جسدا رو پیدا بکنن میتونن تعداد شلیکا رو بشمرن، اما تو میدونی بوی جسد، بوی مرده چطوریه؟ میگه من به برادرم زمانی که از من طلب بخشش میکرد شلیک کردم. توی سینه برادرم شلیک کردم و زمانی که با تمام توانش بهم میگفت چرا داری این کارو میکنی؟ توی یکی از چشماش یه شلیک دیگه کردم. همه جا رو خون گرفته بود. یعنی تمام این حرفها رو داشت تک به تک روبروی نیمی از جمعیت ایتالیا میگفت، روی برنامه زنده تلویزیونی. همینطور که داشت حرف میزد خبرنگار بهش میگه خب انگیزت چی بود از این کار؟ اینجاست که دوباره فردیناندو ساکت میشه، انگار که میره توی خودش و بعد از مدتی میگه با پدرم مشکل داشتم. من یک رازی رو داشتم که خیلی حملش برام سنگین بود و الانم از من چیزی نپرسید چون بیان کردنش شرمندم میکنه. خب این اولین بار بود که یک پرونده جنایی، یک قتل همگانی در برابر دیدگان همه در برنامه زنده حل و فصل میشد. اینجاست که از انگلستان فردیناندو رو به ایتالیا دیپورت میکنند. به ایتالیا در شهر پارما میبرنش و به زندان میندازنش.
در مدتی که زمان دادرسی کیفریش بوده در زندان، تصمیم میگیرند که یک جلسه آنالیز روانی هم براش انجام بدند با یک دکتر روانشناس به نام آقای دکتر ویتورینو اندرئولی که این روانپزشک بعد از اینکه معاینش رو انجام میده سریعاً از مقامات میخواد که بلافاصله فردیناندو رو به بیمارستان روانی منتقل بکنند. آقای اندرئولی میگه که فردیناندو اختلال شخصیت مرزی داره و اسکیزوفرنی نهفته که اون در لحظه جنایت از درک آنچه که انجام میداده ناتوان بوده. مطمئن بود که اگر بیش از اون در یک سلول حبس بشه تحولات خطرناکتری در انتظارشه. فردیناندو چند ماه طول میکشه که با روانشناسش صحبت بکنه و آنچه که درونش داره رو بیرون بکشه. بعد از چند ماه بالاخره دوزخی که درونش بوده رو با دکترش به اشتراک میذاره. خب از اینجا به بعد هشدار میدم که دیگه چایاتون رو بذارید کنار و وقت چای خوردن دیگه نیست. خودتون میفهمید چرا. فردیناندو میگه همه چیز از زمانی که 11 سال داشتم آغاز میشه. در سال 1973 در برهه‌ای که خانواده اون منزلی که در پارما داشتند رو خریده بودند، خونه بزرگ و قشنگی بوده که والدینش مخصوصاً پدرش فداکاری زیادی برای پول جمع کردن و خریدنش انجام داده بودند. فردیناندو میگه تمام اعضای خانواده از این اسباب کشی به این خونه قشنگ خوشحال بودند به جز من. من از این خونه جدید متنفر بودم. میگه توی این خونه جدید که از کنارش یک خیابون بسیار پر رفت آمد و سر و صدا میگذشت و در مرکز شهر بود، هیچ وقت سکوت برقرار نمیشد و همیشه صدای ماشین و رفت آمد و جمعیت و ازدحام میومد و برای کسی که بسیار درونگراست و نیاز به سکوت و آرامش داره این سر و صداهای اطرافش دیوانه کننده بود. میگه انقدر از این سر و صداها وحشت کرده بود که دیگه حتی نمیتونست به دستشویی بره. عملاً کمتر غذا میخورد و دیگه نمیتونست راحت به دستشویی بره. روانشناسش میگه از اونجایی که فردیناندو یک پسر درونگرا بوده و عاشق سکوت و خاموشی، با زندگی کردن در یک خونه این چنینی خودش رو در مرکز یک ازدحام شلوغ مردمی تصور میکرده و این قضیه روز به روز زندگی رو براش سخت‌تر میکرده. میگه این دوری گزینی و وحشت داشتن از سر و صدای مردم و جامعه گریزی به مرور زمان روی مخ فردیناندو میره و کم کم تبدیل میشه به یک وسواس ذهنی روانپریشانه. فردیناندو کم کم فکر میکنه که از اونجا که دیگه نمیتونه به دستشویی بره و به ندرت این کار رو انجام میده، تمام بدنش شروع میکنه به باد کردن. همیشه احساس میکرده که متورمه، پاهاش، صورتش، حتی نشیمنگاهش. ببینید من دارم راجع به یک آدمی حرف میزنم که در افکارش هیچ علت و معلول منطقی وجود نداره. پس نمیشه خیلی راحت راجع بهش قضاوتی کرد. ولی فردیناندو به آقای اندرئولی روانشناسش گفته این قضیه که فکر میکرد نشیمنگاهش ورم کرده، این حس رو بهش میداد که هر چقدر نشیمنگاه ورم کنه آلت تناسلی اون کوچیکتر به نظر میاد. پس این وسواس شدید نه تنها روی سلامت فیزیکی و روان اون تأثیر گذاشته بود، بلکه حوزه سلامت جنسی اون رو هم تحت تأثیر قرار داده بود. فکر میکرده که هرگز نمیتونه با دخترها رابطه‌ای برقرار کنه و تنها زمانهایی که به خودش افتخار میکرد زمانهایی بود که موفق شده بود به دستشویی بره که خیلی هم به ندرت اتفاق میافتاد. بیشتر اوقات شبها این کار رو میکرد، زمانی که رفت آمد توی اون خیابون یکم کمتر میشد، سر و صداها کمتر میشد و فردیناندو در طی شب کارش رو انجام میداد. تمام این مشکلات تا 13 سالگی اون ادامه پیدا میکنه. در 13 سالگی یک راه بهتری پیدا میکنه برای دستشویی رفتن دور از تمام اون سر و صداها. اون تصمیم میگیره که به دورترین نقطه خونه از سر و صداها بره، یعنی اتاق نشیمن، و اونجا خیلی راحت میتونست عمل دفع رو انجام بده. پس شبها چند تا روزنامه توی اتاق نشیمن میبرد، همه رو پهن میکرد روی زمین و روی اونها کارش رو انجام میداد. بعد روزنامه ها رو بیرون مینداخت. اینطوری خیلی خوشحال بود، احساس میکرد که بالاخره یک راه حلی پیدا کرده با دستشویی کردن توی اتاق نشیمن. همینطور داشت پیش میرفت تا این که یک شب پدرش مچش رو میگیره. اون شب شبیه که فردیناندو رو تا حد مرگ میترسونه. جوزپه
پدر فردیناندو بدون اینکه لحظه‌ای با خودش فکر بکنه، مکث بکنه و سعی برای درک کردن این رفتار پرخطر پسرش انجام بده، بدون سوال پرسیدن مادر خانواده رو بیدار میکنه و هر دو به جون این پسر بچه میافتند. پدرش بهش میگه اگر یک بار دیگه این کار رو انجام بدی مجبورت میکنم که تقاص این کارت رو پس بدی. میگه یک بار دیگه این کار رو امتحان کن تا بهت بگم چی کارت میکنم. اما پدرش متوجه نشده بود که اون استراتژی روزنامه انداختن توی نشیمن یک تلاش برای بقا از جانب فردیناندو بوده. اون سعی کرده بوده برای مشکلش راه حل بچگانه پیدا کنه. فردیناندو اصلا فکر نمی کرد که داره کار اشتباهی میکنه یا داره به کسی آسیب میزنه. اما وقتی پدرش اون شب همچین رفتاری رو باهاش انجام میده، فردیناندو تو ذهن خودش به این نتیجه میرسه که پدرش نمیخواد اجازه بده که اون به دستشویی بره، یعنی مانع دستشویی کردنش پدرشه و شروع میکنه به متنفر شدن از پدرش و روز به روز این تنفر داشته شدت میگرفته. یعنی روزی نبوده که فردیناندو توی ذهنش نگه من این آدمو میکشم. یعنی این خانواده با وجود اینکه نشانه های بارز اختلالات روانی رو در پسرشون میدیدند، هیچ کدومشون برای بردن اون نزد روانپزشک اقدامی نکردند. روز به روز حال فردیناندو بدتر میشه. هر شب کابوس این رو میدیده که در حال دستشویی کردن توی نشیمنه و پدرش مچش رو میگیره. انقدر این موضوع روی ذهن فردیناندو فشار میاره که به مرور زمان حتی برای ادرار کردن هم مشکل پیدا میکنه. یعنی دیگه علناً به دستشویی نمیرفته و کاملاً به ندرت این کار رو انجام میداده. البته عمل ادرار کردن رو هم در قسمت‌های خالی و خلوت خونه در شیشه هایی که از آشپزخونه پیدا کرده بود انجام میداد و بعد اونها رو خالی میکرد. شما تصور کنید که این اختلال فیزیکی و روانی برای مدت 14 سال آتی با این پسر بوده. از طرفی فردیناندو با اینکه مثل برادر کوچیکترش مشکل اعتیاد نداشته یا آدم سربزیرتری بوده، اما همیشه از چشم خانوادهش بچه عجیب غریبتر خانواده به نظر می اومده. فردیناندو تعریف میکنه در اون تابستونی که خانواده‌اش کمپر خریده بودند تا به مسافرت جهانگردی برند، قضیه این نبوده که فردیناندو نمیخواسته باهاشون بره، بلکه اونها یک کمپر 3 نفره خریده بودند و اصلا فردیناندو رو حساب نکرده بودند. یعنی کسی دعوتش نکرده بود و فقط به فکر این بودند که حال و هوای پسر کوچیکترشون رو عوض کنند. تنها چیزی که در برابر تمام این شرایط فردیناندو رو تسکین میداده فکر کشتن پدر و مادرش بوده. در سال 1986 فردیناندو به یک سفر تنهایی به سیسیل به جنوب ایتالیا میره و اونجا یک اسلحه غیرقانونی ثبت نشده میخره و به دلایلی که باز هم مشخص نیست سازوکار ذهنی این آدم چجوریه تصمیم میگیره که از این اسلحه بعد از 3 سال استفاده کنه و در شب 4 آگوست فردیناندو تصمیم میگیره که این زمان مناسبی برای عملی کردن نقششه، چون فکر میکرد اگر مردم فکر کنند که خانوادش به مسافرت رفتند زمان بیشتری داره تا خونه رو تمیز بکنه و آثار جرم رو پاک بکنه. پس ساعت 1:09 صبح فردیناندو اسلحه‌اش رو بر میداره، با اسلحه توی دستش روبروی آینه میره، خودش رو نگاه میکنه و توی آینه به خودش میگه اگر امروز نکشمشون خودم میمیرم. تمام در و پنجره ها رو میبنده تا سر و صدای بیرون نره. از اونجایی که برادر کوچیکترش قبل از مسافرت یه توکه پا بیرون رفته بود، خودش و پدر و مادرش توی خونه تنها بودند و بهترین زمان برای کشتنشون به نظرش میرسید. مسلماً فردیناندو به عنوان مقتول اول پدرش رو انتخاب میکنه. بالای سر پدرش میره و به اون چندین بار شلیک میکنه. اما نمیخواسته خشاب تفنگش رو تموم بکنه، چون هنوز مادرش هم بوده. همون لحظه مادرش به طبقه پایین میاد تا ببینه این سر و صداها برای چیه. به مادرش هم چند تا شلیک مختصر میکنه و زمانی که داشت برای روانشناسش اون صحنه رو تشریح میکرد میگه مامانم زودتر مرد، چون خیلی راحت تر بود کشتنش، چون ضعیف بود، زن بود. بعد از اینکه مطمئن شد هر دوی اونها مردند، میره
خشاب تفنگش رو عوض میکنه و با یک خشاب پر بالا سر اجساد برمیگرده و بارها و بارها به اونها شلیک میکنه. شلیک های بدون هدف و بدون معنی، چون قبلا مرده بودند. یعنی شما فکر کنید چقدر از این آدم ها حرص داشته که رفته گلوله آورده برای تیربارون کردنشون. فردیناندو حتی میگه یادش نمیاد که چند بار به اونها شلیک کرده. بعد منتظر برگشت برادرش میمونه، یه گوشه خونه مخفی میشه، ولی توی دلش از برادرش میترسیده، چون از خودش قد بلندتر و عضلانی‌تر بوده و میترسیده که یا خودشو به کشتن بده یا حتی برادرش فرار بکنه. به محض اینکه نیکولا پاش رو توی خونه میگذاره، متوجه خون و اجساد پدر و مادرش میشه. شروع میکنه به داد زدن و کمک خواستند. همین جاست که فردیناندو از مخفیگاهش خارج میشه و به برادرش هم شلیک میکنه. نیکولا فقط موفق میشه که بهش بگه چرا داری این کارو میکنی؟ و این سوال مثل اینکه فردیناندو رو خشمگین‌تر میکنه. برای همین یک گلوله دیگه در چشم چپ نیکولا شلیک میکنه. فردیناندو برای روانشناسش تعریف میکنه بعد از اینکه کل اعضای خانوادش رو به قتل رسوند، احساس آزادی میکرد، احساس گشنگی خیلی زیادی داشت. پس میره تو آشپزخونه و تمام شامی که مادرشون برای اون شب آماده کرده بود رو میخوره. مثل این بوده که این بار رو از روی دوش خودش برداشته که خانوادش رو به قتل رسونده و تمام عملکرد بدنش به حالت طبیعی برگشته و دوباره تمام ارگانهاش داشتن به خوبی کار میکردند. بعد از کشتنشون تعریف میکنه که تک تک اجساد رو روی زمین کشیده و توی همون برده. هر 3 جسد رو داخل وان همون میندازه، به گفته خودش تلنبار میکنه و بعد میره تا خونه رو تمیز کنه. میگه خونه رو بارها و بارها شست. کل آشپزخونه، نشیمن، زمینها، دیوار، کف، بارها و بارها با وسواس شدیدی خونه رو تمیز میکنه. تصور کنید که این کار رو انقدر خوب انجام میده که بعدها پلیس زمانی که داشته خونه رو چک میکرده حتی با لومینول یک قطره کوچولوی خون هم پیدا نمیکنن. ممکنه بپرسید زمانی که داشته این همه تیر شلیک میکرده کسی صدای تیرها رو نشنیده؟ اون زمان توی آگوست همه به تعطیلات رفته بودن، یعنی تقریبا خونه های اطراف خالی بوده. فقط یک خانم مسنی اونجا زندگی میکرده که اون هم نیمه ناشنوا بوده و چیزی نشنیده. ساعت 12 شب فردیناندو اجساد رو توی ملحفه میپیچه، بعد هر کدوم رو در ورقه های بزرگ پلاستیکی میذاره تا خونشون بقیه جاها رو کثیف نکنه و اونها رو کشون از توی خونه میبره و توی صندوق عقب ماشینش میگذاره و در تمام این مدت که داشته این کار انجام میداده هیچ کس متوجهش نمیشه. یعنی 3 جسد رو برده و هیچ کس ندیدتش. میگه انقدر رانندگی میکنه که میرسه به نزدیکی پاویان. به منطقه‌ای میرسه که یک رود معروف داره به نام ارجین دلپو و فکر میکرده که بستر این رود که خاک نرمی داشته و به گفته خودش جون میداده برای دفن کردن جسد میره، اما به محض اینکه ماشینش رو پارک میکنه متوجه میشه که یک زوج توی ماشینشون در حال عشق بازی هستند و فردیناندو نمیخواسته خب ببیننش. برای همین مجبور میشه محل اختفای جسدش رو عوض کنه. اینجاست که تصمیم میگیره به یک مکانی بره در نزدیکی محل دفن زباله ها به نام ویارولو. اینجا دیگه ساعت حدود 3:30 و 4 صبح شده و فردیناندو میدونه که زمان زیادی نداره. در محل دفن زباله ها یک حفره بسیار بزرگ و عمیق میبینه که از قبل کنده شده بود، مشخص نبود اونجا چه کار میکنه. پس تک تک اجساد رو در همون حفره از قبل کنده شده میندازه و حتی روی اونها رو با خاک نمیپوشونه، چون میگه اصلا زمان نداشته. تصمیم میگیره که بعد از 2-3 روز بیاد و اجساد رو بپوشونه. پس همینطور 3 جسد رو رها میکنه توی همون حفره و میره و شما ببینید چه شانسی داشته. نه تنها بعد از 2-3 روز بر نمیگرده که روی اجساد خاک بریزه، بلکه به مدت تمام اون 9 سال هیچ کس متوجه این 3 جسدی که علنا بیرون بودن نشده بود. اگر یادتون باشه تو منزل کرتاها یک گربه هم داشتند. فردیناندو میگه بابت این کاری که انجام داده خیلی خجالت میکشه، اما گربهشون رو هم کشته.
یعنی بابت کشتن خانواده‌اش خجالت نکشیده، اما بابت کشتن حیوان خونگیشون چرا؟ میگه گربه رو در یک قفس کوچیک گذاشته و به همراه اسلحه‌ای که با اون قتل‌ها رو انجام داده داخل یک رود پرت کرده. آخرین مرحله نقشه خلاص شدن از ماشین کمپر والدینش بود. پس ماشین رو بر می‌داره، مسافت طولانی رو رانندگی میکنه تا به شهر میلان میرسه. اونجا تصمیم داشته که ماشین رو در یک فرودگاهی، یکی از فرودگاه‌های بزرگ میلان، 2 فرودگاه داره، پارک بکنه و از قصد روی ماشین سوئیچ رو جا بذاره تا شاید یک کسی بیاد و ماشین رو بدزده. حالا مشخص نیست که آیا کسی واقعا این ماشین رو دزدیده یا نه، چون ماشین رو در پارکینگ یک ایستگاه مترو پیدا کرده بودند، نه در پارکینگ فرودگاه. بعد از اون به بانک میره و با جعل امضای پدرش 2 چک 4 میلیون لیری میگیره و از همونجا مستقیم به مقصد لوگانو یک قطار میگیره. از اونجا به لندن میره و از لندن به کانادا پرواز میکنه. بعد از اون هم به ایالات متحده میره و بعد از اون به طور دائمی به لندن نقل مکان میکنه. بعد از این کشتار بزرگ فردیناندو تبدیل به یک مرد جدید میشه، یک مرد آزاد، سالم و خوشبخت. انگار مانعی که سر راهش بود، یعنی خانواده‌اش رو برای خوشبختیش از سر راهش برداشته بود. موفق میشه که یک زندگی عادی رو شروع کنه، کار پیدا کنه در خارج از کشور. یعنی زندگی در خارج از کشور برای یک خارجی یکم سخت‌تره، ولی فردیناندو با زبان جدید شروع میکنه به کار کردن و با چالش‌های زندگیش خیلی خوب کنار میومده. انگار که دیگه اون پسر ترسوی درونگرا و خجالتی نبوده. خب تمام این اظهارات فردیناندو برای کاراگاهان خیلی غیر قابل باوره، چون امکان نداره که در زمان انتقال اجساد به صندوق عقب ماشینش هیچ سر و صدایی نکرده باشه یا کسی اون رو ندیده باشه. و از طرفی پلیس میگفت که اجساد بعد از مرگشون بسیار سفت و سخت میشن و از حالت عادی هم سنگین‌تر به نظر میرسن. چطور یک پسر لاغر مثل فردیناندو موفق شده که 3 جسد رو تا توی ماشین بکشه، هیچ ردی از خودش به جا نگذاره و بعد هم اونها رو در نزدیکی یک منطقه دفع زباله چال بکنه که چال نکرده و روی اجساد رو باز گذاشته، خاک نریخته و توی 9 سال تمام هم هیچ کس متوجه این قضیه نشده. از طرفی داخل رودی که فردیناندو راجبش صحبت کرده بود که اسلحه و بدن گربهشون رو انداخته، هیچ چیزی پیدا نمی کنن. به طرز عجیبی جنایتی که فردیناندو انجام داده بود یک جنایت بی عیب و نقص به نظر می رسید، با اینکه فکر نکنم میخواست یک جنایت بی نقص انجام بده. من یک پرونده رو کاور کردم راجع به جنایت بی عیب و نقص. 2 دانشجوی حقوقدان ایتالیایی سعی کرده بودند یک جنایت بی نقص انجام بدن که موفق نشدن. لینکش رو براتون میذارم بعد از این پرونده ببینید. اما از اونجایی که خود فردیناندو اعتراف کرده بوده، خب پرونده بسته میشه و همین اعترافات برای همه کافی بوده. E ho sparato ai miei genitori e a mio fratello. I corpi sono rimasti nell'appartamento. E poi ho cercato al meglio che potessi di eliminare ogni traccia, ogni traccia di sangue, bosse, queste cose qua. A quel punto i corpi E di pulire l'appartamento al meglio che potessi, in modo da non lasciare tracce, appunto. Questo è stato un atto di follia, un atto di follia completa. Ti avevano fatto qualcosa? No, nulla. C'era stata una lite? No. از اونجایی که روانشناس فردیناندو یعنی آقای دکتر اندرئولی تشخیص جنون در هنگام قتل بوده، هیچ محاکمه قضایی برای فردیناندو انجام نمیشه. در 8 دسامبر سال 1998 فردیناندو در دادگاه عالی پارما به دلیل ناتوانی از درک جنایت و اختلال اسکیزوفرنی پارانوید نهفته تبرئه میشه. اما اون رو به بیمارستان روانی کاستیلیون دل استیویره در منتووا منتقل میکنند تا 21 فوریه سال 2004 که به اون آزادی مشروط تعلق میگیره. اون در بیمارستان روانی بسیار فرد موفقی بوده،
از دانشگاه مدرک حسابداری خودش رو میگیره، درس میخونه، در یک دوره آموزش زبان کامپیوتر و انگلیسی در منتووا هم تحصیل میکنه و همیشه میگفته که الان در حال حاضر آرزوش داشتن یک خونه و خونواده و زن و بچه است. در سال 2006 فردیناندو برای همیشه بیمارستان روانی رو ترک میکنه و اون رو در برنامه توانبخشی برای گنجاندن اون در دنیای کار قرار میدن. وحشتناکترین قسمت پرونده اونجاست که بعد از آزادی فردیناندو از بیمارستان روانی، اون از خاله ها و عمه هاش یعنی خواهرهای والدینش شکایت قضایی میکنه بابت اینکه ارث پدر و مادرش رو بهش ندادند، چون فردیناندو معتقد بود که خودش تنها وارث این خانواده است. و فردیناندو بعد از شکایت کردن در دادگاه تجدید نظر برنده میشه. حدود 700,000 یورو به اون تعلق میگیره، یعنی هم خودش کشته، هم تونسته ارث و میراث رو از طریق قضایی هم بگیره، یعنی کاملا قانونی. اینم به اون علت بوده که در زمانی که قتل رو انجام داده هنوز این قانون تصویب نشده بود که کسی که خانواده‌اش رو به قتل میرسونه نمیتونه ذی‌نفع اموال اونها باشه. از اونجایی که شکایت و شکایت کشی با خاله‌هاش بعد از مرگ خانواده‌اش بود، مورد شکایت فردیناندو فاقد ارزش قانون جدیدی بود که گذاشته بودند، چون قتل‌ها مدت زمان خیلی قبل‌تر اتفاق افتاده بودند. فردیناندو بلافاصله خونه‌ای که ازش متنفر بود و باعث تمام اینها بود رو میفروشه در پارما و 200,000 یورو هم از اونجا به دست میاره و امروزه هم داره در شهر فورلی زندگی عادیش رو میگذرونه و ترجیح میده که کاری که کرده و کل خبرهایی که ساخته کاملا فراموش بشه. خب من نمیدونم، واقعا این پرونده خیلی عجیب بود. شما نظرتون چیه؟ واقعا برای من بنویسید که آیا حکمش منصفانه بود یا راجع به اختلال روانیش چیزی شنیده بودید. امیدوارم که چایتون رو قبل از هشدار من تموم کرده باشید. من دوباره چایم سرد شده. یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید و چک بکنید که سابا و لایکاتون نپریده باشه. خیلی دوستتون دارم، خیلی دوستتون دارم. توی قلبم هستید. اینجا بای.